جهنم غربت و غریبیش اینجا سخته مقصد سردیش. ترس من از اون روزه یکی زنگ بزنه بگه مادرت پرزد و ندیدیش. موهای تنم سیخ میشم با فکر اینکه یه روزی نمونی پیشم. بذار بگم بچه ننستم پسر جون جونیه مامانیم میشم. موهای تنم سیخ میشم با فکر اینکه یه روزی نمونی پیشم. بذار بگم بچه ننستم پسر جون جونیه مامانیم میشم. پدرم مشت صبح میرفت سر کار، آخر شب میومد خونه. الان 25 سالی میگذره به همین برکت زندگی پدرمونه. همیشه با خودم میگم تفریح پدرم چیه، عاقبت به خیریه من حیف نونه. عدم ریختن حتی یه جرعه خونه، در آوردن یه لقمه نونه. گفت نکن کردم، گفت نکش کشیدم، گفت نرو رفتم